میدونستی چرا وقتی بچه بودی و دندونت میافتاد شب که میخواستی بخوابی میذاشتنش زیر بالشتت؟ از بس که حمایت نمیکنین خیلی دلم میخواست بگم بالشا دوست دارن که دندون تازه افتاده زیرشون باشه و ویدیو رو همینجا تموم کنم. اما این داستان ماجرا داره. فکرم نکن که خرافاته. خرافات مال ایرانی جماعت و اگه خرافات بود خارجی هم این بلا رو سر دندونای تازه افتاده بچه ها نمی آوردن. حالا اگه فکر میکنی این ماجرا فقط مال ایرانیاست تا آخر این ویدیو بیا که بهت بگم کدوم کشورها با این موضوع درگیرن. اما تو گذشته های دور داستان یکم پیچیده تر میشه. تو قرون وسطا مردم یا دندون بچه هاشون رو میسوزوندن یا دفنش میکردن. چرا؟ سلام ارادت، من داریام دوباره اومدم راستشو بگم. به داریافت خوش اومدی. خیلی از ما ایرانی‌ها وقتی دندون بچه‌هامون میفته بهش میگیم شب که میخواد بخوابه دندونشو بذاره زیر بالشتش. امکانم نداره بچه ایرانی جماعت در حالی که به افق خیره میشه بگه چشم. یعنی تا اسم و رسم و جد آباد اون فرشته‌ای که میخواد بیاد دندونو ببره رو در نیاره کوتاه نمیاد. زمان ما که کوچکترین سوال و کنجکاوی مصادف میشد با اتفاقاتی که آیندهمون رو با تروماهای وحشتناک روبرو میکرد. من خودم یادمه وقتی دندونم افتاد بنا به فرموده خانواده این کارو کردم. جایزه هایم که گرفتم دندون اول 2 تا 200 با 2 تا 100 بود که در مجموع 600 تومن میشد که فکر میکنم 1000 تومن بوده و اون 400 تومن کسری کارمزدی بوده که صرافی واسه چنج کردن پول فرشته کم کرده. در کل 1000 تومن اون موقع چک سفید امضا الان حساب میشد. دندون دومم که افتاد و گذاشتم زیر بالش فرشته دید دندونی 1000 داره واسش آب میخوره و نمیصرفه. واسه همین چون پرسپولیسی بودم تصمیم گرفت یه توی باکس قرمز بهم بده. اینجا یه نکته به نسل‌های بعدی خودم بگم که فکر نکنید توی باکس مثل تخم مرغ شانسی‌های امروزیه. این تخم مرغ شانسی‌ها رو خود مرغ گردن نمیگیره. فکر کن اگه مرغ زبون باز میکرد میگفت تو هیکلو ببین. واقعا فکر میکنی همچین چیزی از من بر بیاد؟ اینجا از شرکت‌های تولید کننده محصولات شانسی تقاضا دارم که یکم واقع‌گرا باشین دیگه. ما که میدونیم اون شانسی‌ها همش بادیه که حامل مواد نگهدارنده است. حداقل اسم مرغ رو از اون محصولات تخمی شکل بردارین دیگه. مثلا جای تخم مرغ شانسی اسمشو بذارین تخم دایناسور شانسی. اینجوری هم به واقعیت نزدیک‌تره هم به شعور مشتری بی احترامی نمیشه. آقا از بس دور نشین. خلاصه که توی باکس یه آدامس این شکلی بود که تو جعبش 2 تا تیکه پلاستیک به اسم اسباب بازی داشت. از خاطرات کودکی خودم بقیه دندونامو یادم نیست، اما بالاخره کاشف به عمل اومد که مامانم دندونامو بر می داشته و با یه جایزه نقش فرشته رو بازی میکرده ناقلا. تا به این لحظه هم هنوز جرئت نکردم که بپرسم چرا دندونامو بر می داشتن. دیگه زمان ما کمربند و حموم و زیرزمین تاریک و تهدید به کودک کار شدن با اسفندود کردن بود و تا به این سن هنوزم که هنوز مرحله کنجکاوی کردن واسم قفله. دیگه اون دوران روانشناسی کودک و اینجور چیزا واسه 1% ایرانیا بود که اصلا مهاجرت کرده بودن و ایران نبودن. یعنی علنا 100% کشور با چیزی به اسم روانشناسی کودک و تروما و اینا آشنایی نداشتن. حالا الان جرأت داری به بچه اخم کن، بیچارت میکنه. یعنی تا نفرستت خونه مامان بابات ولت نمیکنه. آقا بگذریم. من بالاخره تو این سن امزم و جمز کردم و طی تحقیقات متوجه شدم خود اولیام نمیدونن چرا این کارو میکنن. اونا فقط از این رسم خارجی‌ها که به فرهنگ ایران راه پیدا کرده تقلید میکنن. حالا میخوام بگم فلسفه و عقیده خارجی از این کار چیه، اما قبل از اینکه برم سراغش جان من انقدر زایمون نکن و لطفاً لایک و سابسکرایب و شیر و مهمونمون کن. دمت گرم. همه چی از افسانه‌ای به اسم افسانه پری دندون شروع میشه. حالا این افسانه چیه؟ از قرن 19 افسانه توث فیری یا همون پری دندون در امریکا و انگلیس و کانادا اومد وسط و با قصه و فیلم ها و کارتون ها قوی شد که وقتی بچه دندونش میافتاد مامان باباش بهش میگفتن دندونتو بذار زیر بالش تا پری دندون بیاد و جایزشو بده. بماند که حدود 15 سال پیش یه فیلم ساختن و لباس باله تن دوین جانسون بدبخت کردن. تو افسانه اینجوریه که یه پری کوچولو شبا میاد و دندونو میبره و به جاش یه سکه یا اسکناس یا یه هدیه کوچولو میذاره که در اصل یه جور پاداش واسه شجاعت اون بچه است. اما تو گذشته های دور داستان یکم پیچیده تر میشه. تو قرون وسطا مردم دندون بچه‌هاشونو یا میسوزوندن یا دفنش میکردن، چون باور داشتن جادوگرها اگه این دندونا رو پیدا کنن ازشون واسه طلسم استفاده میکنن.
بعضی هم میگفتن اگه دندون بچه گم بشه تو زندگی بعدیش بدون دندون به دنیا میاد. کدوم ابلهی اینو گفته نمیدونم، واقعا غیب گفته. آخه مگه بچه با دندون به دنیا میاد؟ ابله. با این حال کم کم این خرافات جای خودشو به افسانه پری دندون داد. اما پری دندون فقط مال یک کشور نیست. توی فرانسه و اسپانیا یه موش کوچولو به اسم لاپتیت سوری میاد و دندون رو میبره. تو آرژانتین و مکزیک یه موشه که میاد دندون رو از زیر بالش بر میداره و یه هدیه واسه بچه میذاره. توی کشورهای اسکاندیناوی هم دندون رو یا میندازن تو آب یا میذارن لای کتاب. این تنوع نشون میده چقدر یه موضوع ساده میتونه فرهنگی و عمیق باشه. اما فلسفه این ماجرا واقعا لطف بزرگی رو در حق بچه‌ها میکنه. این رسم قدیمی هدف اصلیش این بوده که بچه‌ها از افتادن دندونشون نترسن، چون افتادن دندون میتونه واسه یه بچه خیلی استرس‌زا باشه. با این افسانه بچه یاد میگیره که تغییرات بدنش عجیب نیست و این پروسه فقط یه قدم واسه بزرگتر شدنه. خلاصه که این ماجرا از جادوگرا و موش‌ها به پری دندون و جایزه رسید. حالا تو بگو، تا حالا دندون تو زیر بالش گذاشتی و جایزه بگیری؟ اگه گرفتی حتما تو کامنت ها بهم بگو جایزت چی بوده. اینجا راستشو بهت میگم.